خسته نباشی آقا احسان. اوه آقا طاهر ممنون. راستش کمیسر میداد ما رو گذاشت بالا سر دوست دخترت. ایشالله به هم برسین. خب دوست دخترم نیست داداش احسان. داداش میداد بهم گفت ممنون، دستتون درد نکنه. آره همینطوره. منم ساعت 3 شب میرفتم دم پنجره خونه خانوم. خجالت نکش، برو برو. بازم کابوس؟ نه بوراک حالش خوب نیست. امروز داداش میداد اومده بود، خیلی ترسید، حتی تو خوابم گریه میکنه. داستان این دختره چیه؟ میخواد فرار مرار کنه؟ نه هیچی بهمون نمیگه، فقط گریه میکنه. داداش میدادم چیزی نگفت، گفت فردا میام و رفت. اگه بگه میتونیم از دست اون بیشرف نجاتش بدیم. بگیر اینا هم برای اون پرنده غریبه. برای اونم لباس خریدی؟ نه من نخریدم، به زنده داشتم گفتم اون خرید. دست هر دوتون درد نکنه، براک حتما خوشحال میشه. اگه اسم اون بیشرفم بگه تا حلش کنیم بیشتر خوشحال میشه. این یکم به زمان نیاز داره، تلخی این روزا راحت نمیگذره. مال تو گذشت، خیالت راحت. هر روز خاطرات بد دارن جاشونو به خاطرات خوب میدن. کابوس چی؟ ادامه داره. بریم پیش یه دکتر؟ کاری مدرسه ایگی تو این هفته ردیف میکنم، بعدش میریم باشه؟ راجب این کابوسا به دکترم میگی؟ به منم میگی؟ بدون تو نمیتونم. پس من چطوری طاقت بیارم نفس؟ به هم بگو. اگه نتونم نجاتت بدم لااقل بذار گوش بدم. به هر کی گفتم به هم گفت دیوونه، ولی تو نمیگی میدونم، ولی دیوونه میشی. خب اینجوری هم دیوونه میشم. تو وقتی نگی یه چیزی تو ذهنم میاد که هرچی بیشتر فکر کنم بدتر دیوونه میشم. دیوونه میشم، میفهمی؟ ببین طاهر پسرم، اگه یه بار دیگه این نصف شبی تو رو جلوی خونه ببینم با تفنگ میام دنبال تا. چشم استاد، بازم ممنونم، شبتون بخیر.